کمتر خودت اذیت کن. نگاش کن. روز اول که اومده بود میخواست خودش رو بکشه. هیچکی نمیدونست چرا. کم کم پاپیش شدم. فهمیدم توی تصادف زنش از دست داده. یه بچه واسش مونده که گاه گداری میارنش اینجا. الان منتظره. بچه رو که میبینه انقدر گریه میکنه که آدم دقش میگیره. لابد زنشو خیلی دوست داشته. هنوزم دوستش داره. شب تا صبح واسش آواز میخونم. شعراشم مال خودشه. چشمایی بیرمقشو دیدی؟ هیچ امیدی توی چشماش میبینی؟ اما من جرقه امید تو چشماش میبینم. عشق زنش و میثاقی که با هم بسته بود. اسم پسرش میثاقه. اسم قشنگیه نه؟ قشنگ و پرمعنی. امروز چشم براشه. هر روز چشم براشه. میبینی جواد؟ هر کسی یه سرنوشتی داره.